خب بسم الله الرحمن الرحیم. ما شما روز گذشته بحث کردیم درباره ای که VTP یک قانونی است یا پروتکلی است که توسط همین پروتکل میتونیم خدمات و سویچ های دیگه از طریق VTP پابلیش کنیم، برادکاست کنیم و خدمات قسم شد که اگر در یک چنجز میاده این سرورش در کلاینت های دیگهش باید چنجز بیه. پس ما ضرورت پیداریم که برای اول همین سویچ هایی که اینجا کنکت است به سویچ ها باید برای اول مکمل نام ها مشخص شد که هر سویچ ما کدام نام داره. بعد از او VTP را برادکاست میکنیم، از طریق VTP مکمل معلومات میره به سویچ های دیگه و سویچ دیگه از او معلومات میگیره. متوجه باشین استپ های این چطور است. به خاطر که یک کار انجام شد ما تقریبا فرض کنیم 4 سویچ داریم، میشه صدها سویچ دیگه باشه، باز هم امکان داره. ولی اول کاری که باید انجام میدیم نام به این سویچ میدیم، host name global configuration mode میریم host name و بعد از او میشه که سویچ نمبر 1 و از پس از او ما ضرورت داریم که در اینجا مشخص کنیم VTP دومین و VTP پاسورد. کالیفیش از این کار انجام شد اول بریم به نام های دیگه سویچ ها هم enable config host name و بعد از اون سویچ 2 را ممکن میکنیم visit WR. در سویچ نمبر 3 میریم، در سویچ نمبر 3 هم ما نام میکنیم enable config host name و بعد از اون سویچ نمبر separation WR. پس از اون میریم به سویچ چهارمی به این هم یک نام مشخص کنیم enable host name switch number 4. از میریم به سویچ نمبر 5 به این هم نام میتونیم به این switch number از این exit میشیم WR. حالا به مین سویچ میریم. در مین سویچ ما پورت های مختلف کنکت هستن، پورت نمبر 1 کنکت است، پورت نمبر 2 کنکت است، مثلا پورت نمبر 3 و 4 کنکت است. چه کار میکنیم؟ بریم VTP پایین بریم مود سرور VTP domain VTP password یا VTP آیا پرمیشن WR. بعد از به این سویچ ها میریم. اینجا ما VTP از کلاینت کنفیگریشن میکنیم. کانفیگ میریم VTP mode client VTP password VTP domain بعد میریم به سویچ دیگه کانفیگ میریم VTP mode میریم client VTP domain میریم از sunshine VTP password میریم config VTP mode client VTP domain sunshine VTP password. از این هم خارج این دیگه VTP کس
mode client VTP admin sign VTP password. حالی چیکار بکنم؟ حالی میریم به اینجا اتصال اگه میشیم بس اینترنت ویروس یک switch port mode port نمبر یک. حالا در پورت نمبر دو میریم interface بس اینترنت 0/2 switch mode run interface دیگه میریم interface بس اینترنت 0/3 switch mode run میریم به interface دیگه interface بس اینترنت 0/4 بعد از اون میریم switch mode run این مکمل فعال شد. وقتی که این پروژکت تکمیل شد حالا اگر ما ویلندش بس جور میکنیم به سرور این میره برودکاست میشه و پخش میشه ما تنکهای دیگه میشه که اینجا معلوم شد. اگر ما شما اینجا بریم ویلند نمیشته کنیم دیتابیس نمیشته کنیم ویلند نیم نمیشته کنیم من دوستار نمیش مثلا ICT ویلند مثلا 300 نمیش ویلند مثلا 100 نمیش روش در سرور ما ویلند ها را جور کنیم حالا این معلومات باید برودکاست شده باشه به کلاینت ها. اگر اینجا بریم رو ویلند میشه ببینیم معلومات قبالی ازراش نیست حالی میره علیکم داریم HR آمد ICT آمد ادمین آمد. اگر این سویچ بریم ICT آمد HR آمد مکمل. اگر این بریم روزی گذشته کدام مشکلی که ما شما داشتیم چی بود؟ یگانه علتشی بود که برای هر سویچ نام مشخص بود دومینو و هر جایی که غلطی کرده بودیم اینجا غلطی بود. حالا ببینید پروسیجر همی شد که یک سرور جور کنیم دیگه کلاینت و مکمل معلومات از طریق VTP چی میشه؟ برودکاست میشه. ببینید اگر ما اسم کار کنیم که اینجا اگر نشته کنیم وقتی که ما فرض کنیم ویلند دیتابیس ویلند نمبر This command is not supported by the tracer. The physical device کار میکنه به این معنی که امکانات داره که شما یک ویلند تانست چی کنید از بین بمیاره به این معنی یا کدام چینجز میارین شما در ویلند تغییرات میارین و اونمی تغییرات هم باز در ویلند های دیگه چی میشه؟ برودکاست میشه. اگر ما یک سم کار کنیم که فرض کنیم در اینجا یک ویلند دیگه مثلا ویلند اینجا کار داریم خب ویلند اینجا این معنی میتونم جور کنیم به خاطر ای که یک دفعه
معرفی شده. اگر ما شما اسم کار کنیم که ویلم که اینجا HR برای یادش پاسبی میتونم که این معلومات رو به سوچا ببینم. سو ویلم بریف پس پروسیجرش شد که اگر ما یک VTP را کانفیگریشن میکنیم کدام چیز ضرورت است. VTP مود سرور باید معرفی شد، VTP دومین باید معرفی شد و VTP چی معرفی شد؟ نه سرور سایت پاسورد باید معرفی شد. و یاد بگیریم که اینمی کانفیگریشن شما را چی میکنیم؟ به سرور میکنیم و یک کانفیگریشن دیگه هم باید انجام شد به سرور سایت که سرنگ باید چی شد؟ آن شد. یا کجا؟ در او پورت هایی که سویچ هماره بود کنیکت است. برای کلاینت سایت ما چی انجام بدیم؟ VTP مودش باید مشخص شود از کلاینت دیگه چی شد؟ VTP دومین مشخص شد و VTP پاسورد باید معرفی شد. در کلاینت سایت دیگه با کانفیگریشن درست نیست و بعد از اون شما را سرور میریم و ویلن یاد گرفتم؟ لیاز نیست. او خروج بسته پولش که نرسیست که نگفتم اگه ایکسم شد اگه ایکسم شد. پاس غلطی که بود نام هاست که او دوپلیکیت نواد همونجا مسلسل که لاین نه دومین معرفی کرده دومین دیر ماست او زور کرده چطور روز یک من رو چطور روز یک من حالی ما چی میگم هره میگم که سیمپلم چی حالا ما میگم که اینجا کامپیوتر دارم در می VTP سیستم کار کنم شما خب VTP را کانفیگر کردیم سیستم نمی کامپیوتر مربوط به ICT میکنیم این کامپیوتر هم مربوط به ICT میکنیم در ویلن ICT و این کامپیوتر مربوط به HR و بعد از میخوایم که اینا همراه یکیگاه کنکتیویتی پیدا کنیم که میتونی کار انجام پروژه چی قسم است که متوجه باشم مثل پروژه که نام بدم main switch system main switch دینجز switch دینجز یکیش دینجز احمد دینجز ششته اسد دینجز ششته و اجمال دینجز ولی دینجز دیگر کمترها هم اصلاش اینمی 3 نفر مربوط به یک دیپارتمنت است ICT است ما ضرورت بداریم که 3 کامپیوتر باید صحبت کنه همراه کنه ولی او کسایی دیگه که است مثلا علی دیش یک نفر دیگه است یک نفر دیگه دینجز ششته یک نفر دینجز این مربوط به دیگر دیپارتمنت است این باید بین اینا صحبت نکنه و اینجا یک دیگه است که این کنکت است همراه مین سویچ
که میتونید پروسیجر رو پیش برید. میتونید کار کنید. سمع بس نشمار بده. نه حالا باید کار کنم. کار کنید. ډېر ساده ده، بسیار ساده است. در حل سوال ټیک ټیک است. بسیار ساده سوال است. گوش کنید. اول خب VTP configuration system. پس رو VLAN configure و بعد رو interconnection configure. می‌دونید؟